بسم الله الرحمن الرحیم. در آخر الزمان یک چیزهایی که از روایات انسان به دست میره او یک که عقاید انسان ها، عقاید مسلمان ها، عقاید مکتب تشیع و پیروکارهایش بسیار زیاد مورد هجوم قرار میگیره، هم از طرف شیطان و هم از طرف دشمنهای شیعان علی ابن ابی طالب، مثلا از مغربی ممالک باشه، از طریق پروپاگاندا، از طریق میدیا پروپاگاندا، و اینها کوشش مونن که غلط خبرها را پیلاو کنه و حقایق که اوتر هسته حقایق غلط بیان کنه، اوتر بیان نکنه حقایق که هسته، لذا خبرها را گډوډ مونه تا مردم سرگردان شونه، تا مردم حیرت زده شونه، تا مردم یک قسم متحیر شونه که حقایق چی هسته. لذا ما باید هوشیار باشی عزیزان من، جوانهای عزیز، که در ازی آخر الزمان که عقاید ازمو، عقیده های ازمو مورد هجوم قرار میگیره، وقت غلط خبرهای غلط مور میخوای سرگردان کنه، مور حیرت زده کنه، مو باید سرگردان نشنی، مو باید حیرت زده نشنی، بلکه دکت فول طاقت خود دمنی میدان حاضر باشی و ناامیدم نشنی. والسلام علیکم.